Hello guys, welcome to our English learning program from 9th grade English subject of school. In this session, I'd like to tell you something about a very important grammatical point in English language named reported and unreported speech. I hope you follow, learn and enjoy the lessons. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان و درود بر روان پاک محبوب قلب ها و فخر کائنات سید حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم. عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت همه شما خوبان و گرامیان. امیدوارم در هر کجایی که هستین تنهای همگی شما سالم، دلهای همگی شما بیغم و لبخند بر لبانتان مستدام باشه. عزیزان بیننده به 11مین جلسه آموزش کتاب انگلیسی صنف 9 مکتب از تلویزیون جهانی عصر خوش آمدین. و در این جلسه و این پروگرام ما و شما قرار یکی از مهمترین موارد زبان انگلیسی که همانا از جمله موارد بسیار پیشرفته تحت نام نقل قول مستقیم و نقل قول غیر مستقیم با هم فرا بگیرین. امیدوارم تا آخر برنامه با ما همگام و همراه باشین. As I just mentioned today, the only important grammatical point that is an advanced grammar that we are studying today is about reported and unreported speech. By the other hand, we can call them direct speech and indirect speech. قسمی که قبلا اشاره کردم ما و شما قرار انشالله یکی از موارد پیشرفته زبان انگلیسی امروز با هم فرا بگیریم که امانا reported and unreported speech یا به عبارت دیگر به نام direct speech و indirect speech هم میگن. اما معنای فارسی میشه نقل قول مستقیم و نقل قول غیر مستقیم. At first you have to know that what the meaning of reported speech and unreported speech in English language are, and afterwards I will explain one by one for you about the examples and usages. در قدم نخست باید ما و شما بفهمین که خود نقل قول در زبان فارسی چه معنایی میده و بعد بفهمین که مستقیم یعنی چی و غیر مستقیم یعنی چی و بعد با تمام جزئیات ما و شما با هم فرا میگیریم. در قدم نخست نقل لغتا یعنی انتقال دادن، یعنی بازگو کردن، یعنی چیزهایی که یک فردی گفته ما و شما میاییم برای ما گفته، البته بعد میاییم ما و شما به زبان خود خوب دیگران میگین. این میشه نقل، یعنی انتقال دادن. قول هم که گفتیم یعنی صحبت های دیگران. پس نقل قول یعنی انتقال دادن حرف ها و سخن ها و صحبت های دیگه افراد به افراد دیگر. بعد زمانی که ما و شما حرف ها و صحبت های دیگه افراد را انتقال میدین، حال میتونیم ما و شما به صورت مستقیم انتقال بدین و میتونیم به صورت غیر مستقیم انتقال بدیم. پس نقل قول به دو دسته تقسیم میشه. First one is direct speech, or by the other hand we can call them reported speech. For second number is unreported speech. By the other hand we can call them indirect speech. نقل قول مستقیم و غیر مستقیم داریم. مستقیم یعنی چی؟ Direct speech or reported speech indicates the speaker's exact word without any change. در نقل قول مستقیم ما و شما دقیقاً آن چی که گوینده یعنی صحبت کننده گفته امور انتقال میدیم بدون از اینکه کدام تغییری بیاریم، بدون از اینکه کدام کم و اضافه بکنیم. پس آن چی گوینده گفته به ما میخوایم به دیگران انتقال بدیم بدون کدام تغییر یا کم و اضافه، این میگن نقل قول مستقیم. But unreported speech or indirect speech indicates the speaker's purpose but not exact words. اما نقل قول غیر مستقیم انتقال دادن آنچه فرد دیگی گفته به دیگران هست ولی هدف، یعنی ما و شما هدف گوینده بیاییم به دیگران انتقال میدیم نه دقیقاً چیزهایی که گفته، یعنی الفاظ و کلماتی از پیش خود میاییم ما و شما میگین ولی هدف گوینده میگین. پس نقل قول مستقیم دقیقاً چیزی که فرد گفته انتقال میدین. در نقل قول غیر مستقیم هدفی رو میگیم نه کلمات و الفاظی که خود دقیقاً گفته، یعنی اگر تغییرات هم بیاریم هدف رو برسانیم مشکل نداره. But the second point that I'm going to tell you in here is that be careful that reported speech and unreported speech or direct speech and indirect speech have a lot of rules that we have to learn and we have to observe all the time when we are writing them. اما بیاد شما باشه که نقل قول مستقیم و نقل قول غیر مستقیم زمانی که میخواین ما و شما در زبان انگلیسی بنویسیم و انتقال بدیم از خود قواعد و قوانینی داره که اینا رو باید ما و شما تک تک مراعات کنیم. Let's gonna talk about the rules. بیایم اول در رابطه با قواعد و قوانینی که نقل قول مستقیم داره بحث کنیم که چی قسم نقل قول مستقیم در زبان انگلیسی ساخته میشه.
First of all در قدم نخست ما و شما در نقل قول مستقیم اولین مثال که البته دارین. The first example مثال اول. E.G it means example مثال. The first example مثال اولی. در قدم نخست at the first we have to write, we have to mention subject, no matter subject pronouns or nouns. در قدم نخست ما و شما فاعل را ذکر میکنیم. حال فاعل میتونه ضمایر فاعلی آیو ویده هی شی ایت باشه و یا هم میتونه اسم باشه. بالفرض میگیم she. She is a subject. حالا لفظ she اینجی فاعلیه. بعد از او afterwards we can write two verbs in direct speech or reported speech. در قدم دوم بعد از فاعل ما و شما فعل را ذکر میکنیم یا main verb یا فعل. حالا فعل میتونه دو تا فعل باشه اینجی. One is say and the other is tell. یک فعل میتونیم ما و شما در نقل قول مستقیم استفاده کنیم say باشه. حالا چون اینجی سم شخص مفرده ما یه سی هم اضافه میکنین. But the second example مثال دوم میتونه بعد از فاعل ما فعل tell ذکر شه. For example she tell چون سم شخص مفرد is me. اما when should we write say and when should we write tell؟ چی زمان say استفاده میشه چی زمان tell؟ زمانی از لفظ say استفاده میکنین که ما صحبت کننده ذکر نکنیم. البته شنونده معذرت. شنونده ذکر نکنیم یا ساده تر مفعول نداشته باشین. But when we have object, when we have the listener, we have to write tell. اگر شنونده میخواستیم بنویسیم تل ذکر میکنیم اگر مفعول داشت جمله ما. اگر شنونده یا مفعول نداشت ما شما از لفظ سی ذکر میکنین. اما چون جمله اول مفعولی نداره ما سی نوشتیم. اما جمله دوم چون می به من مفعول ذکر کردیم از لفظ می ذکر کردیم. پس اول فاعل بعد فعل. فعل گفتیم یا سی یا تل. And afterwards, after the main verb or when we have object pronouns, we have to write either comma or colon. بعد از فعل اصلی یا بعد از مفعولی که داشتیم ما و شما یا کامه نوشته میکنین یا هم شارحه یعنی دو نقطه سر هم. بالفرض ای علامت شارحه یعنی دو نقطه. میتونیم حتی به جای شارحه از لفظ کامه هم ذکر کنین. And after the comma or colon we must write quotation marks or narration marks. بعد از علامت شارحه یا کامه ما و شما علامات نقل قول مستقیم استفاده میکنیم که اساتید کامپیوتر میگن دبل کوتیشن. هرچی کلمه انگلیسیه. به انگلیسی میشه کوتیشن مارکس، به فارسی میشه علامات نقل قول. اما دو تا ناخونه هایی که است. بعد از این ما و شما علامت نقل قول رو مینویسیم یعنی دو تا ناخونه. And afterwards we write the narration, something that a person told us. بعد از این که علامات نقل قول رو با بالا نوشته کردیم بعد ما و شما دقیقال جمله‌ای که فرد گفته رو می نویسیم. But be careful, there is one important rule in here that the first letter of the narration should be capitalized. اما نکته مهم اینجیه که هرگاه ما و شما می‌خوایم جمله نقل قول مستقیم رو به بین ناخونه ها نوشته کنیم حرف اول باید بزرگ نوشته شه. حالا او خانم چی گفت؟ داخل نقل قول مستقیم حرف اول کلان. I want to study. نقطه. I want to study or I want to study. من میخوایم درس بخونم. دقیقاً جمله از او گفتیم. خود از او گفته بود که ما از این باید درس بخونم. شما هم نقل قول کردیم که او خانم گفت که من میخوایم درس بخونم. بعد از این که نقطه رو نوشتیم پس نقل قول علامات نقل قول مستقیم رو بسته میکنین. یعنی او ناخونه ها رو دوباره می‌نویسیم یا جمله اینجی I want to study. من میخوایم درس بخونم. باز هم علامات نقل قول رو به اینجی می‌نویسیم. پس شرطی و چی بود؟ گفتیم اول فاعل استفاده میشه and afterwards main verb بعد از او فعل and afterwards colon or comma, afterwards quotation mark and the narration the first letter should be capitalized at the end. After that we have to use quotation marks again. پس گفتیم که فعل
وقتی say استفاده میشه که مفعول نداشته باشه بعد از او. اگر مفعول داشت از لفظ tell استفاده میشه. Come to talk about the third example. بیاین که در رابطه با مثال سوم با هم صحبت کنیم. For example, if you write an example in imperative sentences. اگر بیایم ما و شما جمله امریه بنویسین. For example, he says. He says and afterwards بعد از او شارحه. چی کام فرق نمیکنه. And afterwards quotation marks بعد از او علامات نقل قول. And afterwards we want to write one absolute imperative. حالا میخوایم این جمله ما و شما یک جمله امری بنویسیم. یعنی فرق نمیکنه. For example, he says. او مرد گفت که go حرف اول بزرگ میشه out. He says go out. بعد از او پس ناخونه ها یا علامات نقل قول مستقیم بسته میشه. He says. او مرد میگه که go out. برو بیرون. دقیقاً جمله ما و شما امریه. اما امریه مطلق چون فعل آماده به اول. And the fourth example, مثال چهارم. The fourth example, مثال چهارم. If we want to write negative imperative, اگر باز امریه منفی بنویسیم ما و شما. ببینین. He says. او مرد میگه. Afterwards quotation marks باز هم colon علامت شارحه. Afterwards quotation mark باز علامات نقل قول. بعد جمله don't go out نقطه و بعد دوباره علامات نقل قول مستقیم. He says. او میگه که don't go out. بیرون نرو. حالی هم امره اما امر منفیه. نهی میکنه که فلان کار رو ما و شما انجام ندین. The fifth example. مثال پنجم. If we have polite imperative, we can write like this. اگر امری ما امریه مؤدبانه باشه. For example, he says. او میگه Colin شارحه. And afterwards quotation marks بعد علامات نقل قول. And afterwards we can say please go out نقطه و بعد علامات نقل قول مستقیم. Please go out. لطفاً برو بیرون. او میگه که لطفاً برو بیرون. دقیقاً جمله که او گفته ما و شما اینجی امور آماده انتقال دادیم. یعنی چیزی که خود گفته بدون کدام تغییری. Be careful in here. I mean as the main verb we can also use in past tense. حتی میتونیم ما و شما main verb خود say که اینجی آماده به زمان گذشته هم استفاده کنیم. یعنی هیچ تفاوتی نداره. Let's gonna talk about past. بیاین که یک جمله هم خود شما با past بسازیم به زمان گذشته. For example, اگر به زمان گذشته جمله بسازیم. She said. The past form of say is pronounced as said. گذشته say said میشه. She said. او خانم گفت. Afterwards, Colin. باز علامت شارحه. And beside colon we have to write quotation marks. باز علامت نقل قول مستقیم. She said, I want to study. او خانم گفت که من میخوایم درس بخوانم. بعد پس علامات نقل قول بسته میشه. And the last example, مثال اخیر. We can write also tell. But when we have object. اما اگر فاعل داشتیم میتونیم tell استفاده کنیم. For example, she told. ایناله مفعول. She told me. او برای من گفت. حالا اینجی tell نیه told گذشتیانه. Afterwards colon. And afterwards quotation marks علامات نقل قول یا نقل قول مستقیم. And she told me I want to learn or I want to study. No matter. گرچه فرق نمیکنه هر دو تا یکه. I want to study and afterwards dot in نقطه and at the end we can use question mark. پس اگر درس های امروز تا به این قسمت خلاصه کنیم. First of all, I told you that today's lesson is about reported speech.
besides and reported speech. By the other hand, we can call them direct speech and indirect speech. پس گفتیم که درس امروز نقل قول مستقیم و غیر مستقیم بود. گفتیم که نقل قول یعنی انتقال دادن صحبت‌های دیگه فرد به فردهای دیگر یا افراد دیگر. نقل یعنی انتقال دادن، قول یعنی صحبت‌های دیگر. And this one is divided into two parts. نقل قول به دو دسته تقسیم میشه. Reported speech نقل قول مستقیم and reported speech نقل قول غیر مستقیم. در نقل قول مستقیم دقیقاً چیزی که گوینده گفته ما انتقال میدیم به دیگرها. هر کلمه‌ای که استفاده کردیم کلمه رو استفاده میکنیم. هیچ تغییراتی نمیاریم، نه کم میشه نه اضافه. و اما در نقل قول غیر مستقیم ما هدف گوینده رو به دیگرها انتقال میدیم، اما نه دقیقاً کلماتی که او گفته. میشه کلمات خود ما از پیش خو اضافه کنیم یا کم کنیم، اما هدف رو برسانیم. اما برای نوشتن نقل قول مستقیم گفتیم که قواعدی وجود داره. First of all, we have to mention subject. No matter subject pronouns or nouns. اول فاعل ذکر میشه، حالا فاعل چی اسم باشه چی ضمیر. بعد از فاعل یا سی ذکر میشه که فعل و یا هم لفظ tell. سی وقت ذکر میشه که مفعول بعد از اون نباشه. نگاه کنیم بعد از اون مفعول نداره. و تل وقت ذکر میشه که بعد از اون مفعولی باشه. حالا مفعول چی اسمی باشه چی ضمیری. مثلا میتونه اینجا باشه she tells احمد، she tells محمود، she tells فاطمه، فرق نمیکنه. بعد از اینکه فعل خور نوشته کردین بعد اینجی یا علامات شارحه می نویسیم دو نقطه سر هم و یا کامه، فرق نمیکنه. اما بیشتر امروزه از کامه کرده علامات شارحه یعنی دو نقطه سر هم بیشتر استفاده داره. بعد از اینکه دو نقطه یا شارحه رو نوشتین یا کامه، بعد از او دو تا نخونه که میگین quotation marks یا علامات نقل قول اینا رو می نویسیم. بعد جمله‌ای که فرد گفته دقیقاً او رو انتقال میدیم داخل از این می نویسیم. اما حرف اولی که او فرد گفته نقل قولمون باید بزرگ باشه، یعنی کوچک نوشته نمیشه. بعد جمله رو کامل می نویسیم نقطه و علامات نقل قول. هر کدام از اینا یک مثالی آورده. For example she says او خانم میگه که I want to study من میخوایم درس بخونم. She tells me او خانم به من میگه که I want to study من میخوایم درس بخونم. He says او مرد میگه go out برو بیرون، امریه. He says او مرد میگه که please go out لطفاً برو بیرون، یا امریه منفی. He says او مرد میگه که don't go out بیرون نرو. اما میتونیم ما و شما say و tell رو گذشته هم استفاده کنیم، مهم نیست. زمان رو میتونیم دیگه زمان ها رو بنویسیم تغییر میدیم. She said او خانم گفت I want to study من میخوایم درس بخونم. She told me او خانم به من گفت که I want to study. اما ادامه درس های امروزی که نقل قول غیر مستقیم باشه انشالله ما و شما در جلسه بعدی با هم فرا میگیریم. و سرانجام رسیدیم به پایان این جلسه. امیدوارم که از داشته های جلسه ما لذت کافی و استفاده از امیر برده باشین. تا برنامه بعد و جلسه دیگر که باز من در خدمت شما از آن قرار میگیرم شما را به الله بی‌نیاز میسپارم. I wish you all the best. Have a nice time. Goodbye.